این معنا که شما میگید که تشر زده آقای کارتر رو ما رو خواست بترسوند، این نظیر همون تشری است که اون حیوان میزند و ما هم بنا نداریم بترسیم. یه قومی میترسند که براشون مردن یه مسئله باشد. شما این مقداری باشید تو این مردم، همینا که اینجا الان فریاد دارن میزنن، یه مقداری تو اینها باشید ببینید که اینها منطقشون چیه. اینا میگن که ما میخوام شهید بشیم. همین امروز که در روزنامه من حالا دیدم این عیال مرحوم آقای مفتح میگه که ما افتخار میکنیم که شهید دادیم. یه مردمی که بانوانش اینطور باشن که به شهادت سرپرستشون، اونم یه همچه سرپرستی، افتخار بکنن و بسیاری از این زنها که جوانشون را از دست دادن میان پیش من میگن که ما بازم داریم که تقدیم کنیم. یه همچه ملتی را آقای کارتر از نظامی میترسونه. از نظامی باید خودش بترسونه. اونا که به اونور اعتقاد ندارن، اونایی که دعا را میخوان وسیله ریاست قرار بدن، ناقوس را میخوان وسیله بلندگوشون باشه برای ریاست، ما از چی میترسیم؟ ما که معتقدیم که از اینجا که بریم به یه جای بهتر میرسیم، چرا باید بترسیم؟ پس ما از نظامیشون نمیترسیم، ما مهیاییم تا اون اندازه که میتونیم مقابله میکنیم، هر وقت نتونستیم شهید میشیم، کاری نیستیم. اولیای ما هم همینطور بودن. لکن من به شما میگم که اصل این اسلحه پوسیده است. این اسلحه، این که ما مداخله نظامی میکنیم، یه اسلحه پوسیده است که سابقا اگر چنانچه همچی چیزی میگفتن در ایران خوفی بود، اما ایران الان از این چیزا خوف ندارد و این اسلحه پوسیده است. اسلحه در دنیا پوسیده است. مسخره میکند دنیا این حرف رو. این حرفی که ما مداخله نظامی میکنیم یه حرفی که دنیا مسخرش میکنن. لکن حالا اگر دیوانگی کردن و یه همچی کاری کردن، ما هم حاضریم، ما ایوایی از این نداریم. البته ما حتی الامکان میخوایم که بشر انسان باشد و مثل سبا به هم نریزن، اما اگر سبایی به ما حمله کرد ما دفاع میکنیم تا اونجا که میتونیم. اما قضیه اقتصادی و اینها، اینم از همون طور است، از همون قماش است که کهنه شده این اسلحه ها. اینجا مرکز مقاومت است.